Hi, everyone. Welcome back. This is part 2 of the unit on education. This part will be about education for adults. سلام دوباره، خوش آمد میگم به شما. این قسمت دوم راجع به تحصیل و فراگیری هست که مربوط به بزرگسالان است. Okay. So adult education, as we discussed in the last unit, starts at age 18. و همونجوری که گفتیم در یونت قبلی، آموزش بزرگسالان در سن 18 سالگی شروع میشه. But if you do have a student who is 18, 19, or 20, sometimes they can go to the public high school to finish their high school diploma. اگر محصلی دارید که 18 19 یا 20 سالشه، هنوز ایشون میتونن در دبیرستان ثبت نام کنند و تحصیلشون رو تموم کنند. So by the time someone is 18 or 21 years old, if you want to finish your high school diploma or go on, education is available for any adult, any age. وقتی سن 18 یا تا 21 برسه، اگر بخوان دبیرستان رو به اتمام برسانن و دیپلمشون دریافت کنن، هنوز مختارن و میتونن. The first type of education for adults is free. This is English, learning English as a second language. اولین قسمت آموزش بزرگسالان کاملا رایگانه که بهش میگن ESL، یعنی زبان انگلیسی به عنوان زبان دوم. So along with these recordings, you should receive in the email information about how to enroll in some free English classes. و به همراه این چیزایی که الان گوش میکنید، شما اطلاعاتی هم دریافت خواهید کرد که چگونگی ثبت نام در این کلاس های انگلیسی رو به شما خواهد گفت. In addition to our free English classes at the International Institute, there are many adult schools in almost every community in Minnesota that are open to adults for free. مضاف بر این کلاس هایی که از طریق انستیتوی بین‌المللی برای شما برگزار میشه، کلاس های خیلی مختلف دیگری هم هستن که برای کمک به شما برای فراگیری زبان انگلیسی هست. There is also a lot of free job training available for different types of jobs. همینطور کلاس‌های رایگان هستن که میتونن کمک کنن که برای یادگیری مشاغل مختلف. At the International Institute of Minnesota, for example, we have job training for healthcare jobs and also for hospitality jobs, such as hotel work. در انستیتوی بین‌المللی به عنوان مثال کارهای مختلفی رو به شما آموزش میدن که شامل مثلا کارهای امورات طبی یا پرستاری و همینطور شامل کارهای مثلا در هتل و میهمانی ها است. And as I mentioned, there are many free adult schools who offer what we call GED, or programs to complete your high school diploma. همونطور که قبلا گفتم، خیلی کلاس‌های دیگر هم هستن که به شما میتونن کمک کنن برای دریافت GED، که همون منظور کمک دریافت دیپلم دبیرستان هست. The GED or high school diploma will let you go on to study in college or a university.
و پس از دریافت این GED یا دیپلم دبیرستان اون وقت شما میتونید به کالج هم بروید و ثبت نام کنید. So there are many types of college vocational training programs and university in Minnesota and the US. انواع مختلف کالج های مختلف در دسترس شما هست در امریکا، در ایالات متحده، که به شما آموزش میدن کارهایی که مربوط میشه به کسب مهارت در امورات شغلی و از این گونه. The programs I just talked about, GED, vocational training, and English are free. But other than those, college is going to be something you have to pay for. و اینا که راجعش صحبت کردم همانند GED که مثل دیپلم بود و کلاس های انگلیسی و همینطور بعضی از این تعالیم کاری، اینا تمام رایگانه، ولی اگر بخوان از اونها رد بشین اکثر کالج ها شما باید شهریه پرداخت کنید. But even if your income is low, there are always ways to pay for college. So everyone should be able to go. حتی اگه درآمدتون خیلی پایین بود، همیشه راه‌های مختلف هست که شما بتونید به کالج برید و ثبت نام کنید و از این طریق کمک مالی دریافت کنید. So the first type of college, we call a 2-year college or community college. اولین نوع کالج ما بهش میگیم کالج 2 ساله یا کامیونیتی کالج، یعنی کالج محلی. At a community college, you can earn a general 2-year degree, or you can get special training or a certificate for certain types of jobs. در کامیونیتی کالج به عنوان مثال شما میتونید کلاس های عمومیتون رو بردارید و یک مدرک 2 ساله رو دریافت کنید از طریق این کامیونیتی کالج و همینطور بر امورات شغلی اگر بخوان تعالیم مختلف به شما بدن در دسترستون هست. If you want to go on to the US college or university bachelor's degree, you can also do the first 2 years of that degree at a community college. و اگر بخواید که ادامه بدید و مدرک دانشگاهیتون رو بگیرید، دانشگاه بروید ثبت نام کنید، هنوز میتونید در کالج 2 ساله هم ثبت نام کنید و این کلاس هایی که از اینجا میگیرید ادامه بدید و به دانشگاه ترانسفر کنید. A 4-year college or a university is where you get the standard college degree. That's a 4-year degree called a bachelor's degree. در دانشگاه که 4 سال است اکثرا شما میتونید در اینجا شما این میتونید دریافت کنید، مدرکی دریافت میکنید بهش میگن bachelor's degree که مدرک 4 سال است. There's a very good major university here right in Minneapolis and St. Paul called the University of Minnesota. دانشگاه بسیار با کیفیتی هست در همین مینیاپولیس که به عنوان اسمش هست دانشگاه مینسوتا. This is a state university system and has several campuses throughout Minnesota. این یک سیستم تحصیلی دانشگاهی هست که مراکز مختلف داره در نقاط مختلف این ایالت. There are, I think, 2, right, state college or university systems in Minnesota. فکر میکنم 2 تا
دانشگاه ایالتی باشه در در ایالت مینسوتا. So these are public universities. You still have to pay, but when you are a resident of Minnesota, the tuition is lower than for those out of state or out of country. و اینا بهش میگن دانشگاه‌های عمومی هستن، دانشگاه دولتی هستن و معمولاً شهریه‌ای که پرداخت میکنی خیلی کمتره از اینکه اگر دانشگاه خصوصی باشه یا اینکه از خارج از ایالت مینسوتا کسی بخواد در این دانشگاه ثبت نام کنه. Don't let the cost of college discourage you from going. Every college and university has financial aid. You have to do a little work to do the application process, but there are different ways you can get financial aid. اصلا مایوس نشید که برای خرج زیاد تحصیلی حتما این مثلا این فرم های مختلف درخواستنامه های فاینانشال اید بهش یعنی کمک های مالی فرم های مختلف حتما پر کنید. ممکنه یه خورده سخت باشه ولی حتما این کار بکنید چون به نفعتونه. Financial aid might be a loan to pay the tuition. It might be scholarship money to pay the tuition, or sometimes you can get a job on campus to pay for some of the tuition. وقتی این کمک مالی بهش میگن فاینانشال اید شاید مشمول این باشه که یک قرض بگیرید برای کمک یا اینکه یه بورس تحصیلی به شما بدن یا اینکه در همین محل دانشگاه یه کاری به شما بدن که از طریق اون کار بتونید درآمد داشته باشید. When you do the financial aid application, they will work with you to find a way to meet your tuition. وقتی که این اوراق فاینانشال اید رو پر میکنید کسی به شما کمک هم شاید بکنه که اوراقشو پر کنید و این باعث میشه که پول شهریه شما رو اگر واجد شرایط باشید به شما بدن. There are also many private types of scholarships, and there are many scholarships for immigrants and people who are the first in their family to go to college. همینطور بورس های مختلفی در دسترس هست. این بورس های خصوصی هم هست. بعضی هاشون مخصوص مهاجرین هست به عنوان مثال یا اینکه اگر نسل اول هستید که به کالج یا دانشگاه میرین شاید شما صلاحیت اینو داشته باشید که بورس ها رو دریافت کنید. Usually the financial aid office at your college or university can help you find scholarships that you would qualify for. معمولاً دفتر فاینانشال اید که هر کالجی هست در این دفتر در این اداره فاینانشال اید به شما کمک میکنه که بتونید پیدا کنین اگر چیزی هست اگه بورسی از این قبیل کمک های مالی اگر بود این دفتر میتونه به شما کمک کنه که اینها رو پیدا کنید. So the types of degrees available. The first degree I mentioned is a 4-year degree called a bachelor's degree. مدارک مختلف هست که بتونین دریافت کنین بعد از اتمام تحصیلتون. اولیش هست که مدرک 4 ساله است که بهش میگن bachelor's degree بهش میگن. And the degrees can be in just about anything from science, engineering, math to English, teaching, any field you're interested in.
و این مدارکی که دریافت میکنی به درجات مختلف هست. درجات مختلف هست. این مدارک به عنوان مثال شاید مدرک مهندسی باشه، شاید مدرک زبان انگلیسی باشه، شاید مدرک چیزهای دیگه باشه که دریافت کنی برای مثلا ریاضیات و از این قبیل. The next degree with 2 more years you can earn is a master's degree. قسمت بعدی مدرکی که فراتر از این مدرک 4 ساله است، بعد از اون یه مدرک 2 ساله است که اینو بهش میگن فوق لیسانس. And after those 6 years, you can earn a PhD, which may be anywhere from 2 to 10 additional years. و بعد از اون 6 سال میتونید مدرک شروع کنید به دریافت مدرک PhD که دکترا هست و اون ممکنه خودش از 6 تا 10 سال طول بکشه. I think you mentioned it. A PhD gives you the title doctor. It's another name is a doctorate. بله و مدرک PhD شما رو به تیتر دکتر به شما خواهد داد، لقب دکتر. So it really depends on what you want to do ultimately for your job or career. You may want a career in a skilled field where you may only need 2 years of vocational training. در آخر این همه بستگی داره که شما چه چیزی تصمیم میگیرید که چه کار کنید برای مشغلتون. اگر به عنوان مثالی شاید شما بخواید یه چیزی راجع به کسب شغل یه چیزی به مدرک به دست بیارید که یه مدرکی است که مدرک 2 سال است. If you want to be a teacher of kids, you need at least a bachelor's degree, and I think maybe 1 additional year and some teacher training. و اگه بخوام معلم بشین شما این مدرک 4 ساله بهش میگن بچلر دیگری باید دریافت کنید که مضافه بر اون شاید 1 سال هم برای تعلیم معلمی احتیاج باشه. Many healthcare careers require just 2 or 3 years of training. برای مشاغل طبی مربوط به مشاغل طبی شما به احتمال 1 یا 2 سال مضافه بر اون احتیاج دارید. But if you want to be a medical doctor, I think that's at least 6 years and a lot of several years additional training. ولی اگه میخواین شما مایل هستید که بخواین پزشک بشین، دکتر پزشکی، اونو باید 6 سال در اول و چندین سال مضافه بر اون تحصیل کنید. So you should be able to work with your job counselor from the resettlement agency, or you can go to a community college and speak with a college counselor. پس شما میتونید که اگه اطلاعات بخوان کسب کنید با مشاورتون که از همین طریق آژانس ریستلمنت هست. یه مشاور است که مسئول خدمات اجتماعی، با اون صحبت کنید، یا اینکه میتونید بریم به یکی از همین کالج‌های محلی که بهش میگن کامیونیتی کالج و درخواست کنید که با یک مشاور در اون کالج صحبت کنید. The job counselor or community college counselor can help you find what kind of education you need for the job you want. این مشاور تحصیلی که در این کالج 2 ساله در دسترس شما هست میتونه به شما کمک کنه که چه نوع آموزشی شما احتیاج دارید که بتونید به کار دلخواهتون دسترسی پیدا کنید.
And if you're not sure what kind of job you want to train for, the counselors can help you know which jobs are in high demand and what kind of salary different kinds of jobs usually earn. و اگر مطمئن نیستی که چه کاری میخواین دقیقا پیدا کنید، این مشاور میتونه به شما کمک کنه که با شما در میون بذاره مثلا چه نوع کارهای حقوقش بالاتره، یا اینکه خیلی الان احتیاج به اون کار مخصوص خیلی احتیاجش بالاست. از این طریق میتونه به شما کمک کنه. There are many jobs available right now in Minnesota, and some require only the free job training or vocational training that can be completed in a short time. کارهای بسیار بسیار زیادی در الان در دست شماست در ایالت مینسوتا، و از شما از این طریق میتونید که و خیلی از این کارها هم شامل آموزش رایگان هم میشه. میتونم به شما به طور رایگان این تعلیم بدم به شما و آموزش بدم راجع به این مشاغل مختلف. So even if you have a job right now, it may not be a job that you want to do for a long period of time. So there are also ways to take programs in the evening and train for the job that you really want. و اگر کاری که حتی اگر الان مسئول کار هستید در این زمان، شاید دلتون نخواد که مثلا مدت زیادی به این کار ادامه بدین، شما میتونید در کلاس هایی که میتونن برای تعالیم مختلف ثبت نام کنید. کلاس ها معمولا کلاس های شبانه هستن که به شما تعلیم خواهند داد. And if you are working with your teenage child, help them look at all the different possibilities for careers and what they really want to do, what they'll be happy doing, and what they can make a good living doing as an adult. اگر فرزند نوجوان دارید یا فرزندان جوان دارید، حتما بهشون کمک کنید که خوب بفهمند که چه انواع مختلف کارهای مختلف میتونن انتخاب کنن برای خودشون که درآمد خوبی داره این کارها، و بتونن که وقتی که بزرگ شدن و بالغ شدن و برای خودشون زندگی مرفهی داشته باشن. So thank you, everyone. That's the end of the education unit, part 2. Go on to the next unit. ممنون از همه. این قسمت خاتمه تحصیلی یونیت دوم بود. Thank you, Sohail. You're welcome. Merci.